صلى الله عليك يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة سيدنا الغريب ومولانا المظلوم شهيد كربلاء السلام عليك وعلى أخيك بن فضل العباس وعلى أختك الحوراء زينب وعلى جميع المستشهدين بين يديك فيا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما فلعن الله من حال بينكم وبين ماء الفرات وقاس غيركم بكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من علينا بحكام يقومون مقامه لو كان حاضرا في المكان، ولعنة الله على أعدائهم لا سيما فلان وفلان. السلام عليك يا بقية الله، أشهد أنك حي لا تموت حتى تبطل الجبت والطاغوت. عرض السلام أدب احترام خدمت همه شما حسینیان عالم عزاداران عزیز، مدارم هر جای این عالم هستی تحت ظل عنایات مقام بقیت اللهی اعلی حضرت حجت ابن الحسن صلوات الله علیه، اوقات ایام کام همه شما بوده باشد. با برنامه تکیه بین الحرمین از برج مجموع رسانه امام حسین علیه السلام در خدمت همه شما هستیم و مبحث ما مقتل آقا سید الشهدا روحی له الفداست. همینطور که عرائز بنده را اصغای جان می کنید، ملاحظه می فرمایید خیلی انبوه عشاق سید الشهدا روحی له الفدا را که به سمت کربلای آقا ابی عبدالله می آیند. انشاءالله همه شما از این نعمت برخوردار شوید، نعمتی که بدیلی در این عالم ندارد. زیارت آقا سید الشهدا جامع همه اعمال است. عرض کرده ایم، تذکار می کنیم و تکرار برای عزیزانی که تازه به جمع ما پیوستن، و آن این که زیارت سید الشهدا عبادت جمع است. عبادت جمع یعنی بار تمام عبادات را دارد. یعنی شما اگر زائر آقا ابی عبدالله روحی له الفدا باشید، ضمن تمام فضائلی که برای زیارت آقا ابی عبدالله از حضرات آل الله مأثور به ما رسیده است، عبارات عجیب و غریب، عجیب و غریب، مباهات خدا، ان الله لا یباهی، مباهات میکند خدا،
به ظاهر امام حسین علیه السلام حقیقتا عرض میکنم خالی از هر گونه آداب سخنوری و لفظ. این که به کنه همین معنا در این عبارت پی نمیبریم، حقیر که قطعا حتی ندیدم از بزرگان بتوانن مطلب را آنگونه که خود فهوای کلمه است بیان کند. مباهات در خداوند علی اعلا، مباهات کردن خدا برای ملائکهش، مطلب بسیار عظیمی است، بسیار عظیمی است. غیر از فضائلی که برای زیارت سید الشهدا و روح الفدا نقل شده است و میدانید، شنیده اید، خوانده اید، زیارت آقا ابی عبدالله عبادت جمع است، یعنی بار همه عبادات دیگر را در آن خداوند علی اعلی نهفته است. یعنی شما زائر سید الشهدا باشید، ثواب حج، عمره، آزاد کردن برده که اکنون در بلاد اسلامی این مسئله بسیار کم است، چون برده‌داری دیگر نیست در بین جوامع اسلامی، ولی ثواب آزاد کردن بردگان در صدر اسلام، حتی در باره بعضی از اموری که حال تصریح به خود مطالب شرعیش نمی کنم، در تخصص و جای دیگری باید بیان شود، به عنوان کفاره فرمان داده است شرع مقدس، تکلیف کرده است که عتق رقبتن، باید بنده آزاد کنین تا کفاره فلان کار تو شود. در ایام صیام میبینید این مسئله را. عرضم این است، حتی آزاد کردن برده که عملی به شدت مطلوب حضرت حق است، تمام آنها در زیارت سید الشهدا، ثواب آنها در زیارت آقا ابی عبدالله گنجانده شده است، بل افضل، بل افضل. چرا افضل؟ چون اگر عتق رقبتن، آزاد کردن بنده، بنده ای را، عبدی را، غلامی، کسی مورد آزار و اذیت قرار داده است، مسلمین بوده اند که می رفتن و بهای آن عبد را می پرداختند و او را آزاد می کردند و به خانواده خودش بر می گرداندند، یا به دیار خودش، یا اینکه آن عباد، آن کسانی که برده بودند، می ماندند در جوامع اسلامی به خاطر امنیتی که بوده است و امور این گونه، وارد نمی شویم بیش از این. ثواب عظیمه ای دارد آزاد کردن بندگان، حیف است نگویم. امیر عوالم، امیر المؤمنین روحی له الفدا، در فضائلش آمده از 1000 بنده آزاد کرده است، 1000 بنده، 1000، 1000 نخل کاشته است. عجیب است. خب، در جای خودش خاطرم هست روزی بحث آن را خدمت شما عزیزان عرضه داشتیم. غرض این که امیدوارم قسمت و روزی همه شما شود زیارت آقا ابی عبدالله، عبادت بی بدیل، نعمتی که خداوند علی اعلی گذارده است برای این که دست بندگانش را بگیرد و آنها را بالا بیاورد، براحتی، آن هم براحتی، سهل، توجه، توسل، ارادت، بکا، ابکا برای ابی عبدالله واجب می کند بهشت را. خب، مبحث ما کجاست؟ در چه فرازهایی هستیم؟ میدان رفتن آقا سید الشهدا روحی له الفدا، چپ و راست لشکر کفر را حضرت ابی عبدالله صلوات الله علیه به هم ریخته است. یعنی کسان جابجا شدند مقابل سید الشهدا روحی له الفدا، کسانی که از صبحش آماده پیکار بودند. وقتی روایت را می نگری که ازدلف یا یزدلفون 30000، 30000، اینها اعیانند، اعیان به این معنا که بزرگان سرشناسند، بعضی گفتن اینها صاحبان رایه هستند، یعنی پرچم دارند، به معنای اینکه هر کسی هر پرچمی تعدادی تحت فرمان و امر خود دارد. غالب در مبحث حضرت قمر بنی هاشم صلوات الله علیه و علمداری مفصل راجع به علمداری و علم، بیرق، بیدق، درفش صحبت کردیم و موجوده. غالب چنین بوده است که در لشکرکشی ها هر 1000 نفری را یک بیرق بر می داشت.
به این معنا که تحت این بیرق بودن تا یک بیرق اصلی بوده است که آن بیرق تمام لشکر نگاهشان به آن بیرق بوده است، قلب لشکر بوده است آن بیرق، آن پرچم و ما بقی پرچم ها و بیرق های کوچکتری که بیانگر افراد مختلفه، قبائل مختلفه و حتی تخصص جنگی مختلفه بوده است، با علامت هایی که می گذاشتن، با نشان هایی که می گذاشتن. این علامت هایی که ما هم مشرف هستیم در خدمت یکی از علامت های سید الشهدا روحی الله الفدا می بینید در تصویر، همین علامتی که المان آن روی میز حقیر هست قطعا دیده اید، اینها همه بیان است، محاکات است، یعنی در قدیم هم بوده است، در نبردها بوده است، در جنگها بوده است و علائمی که بر آن بوده، نشانهایی که بوده بیان می کرده است، چه قومی، چه قبیلهی، چه تعدادی، چه تخصصی در جنگ، چه افتخاراتی، حتی تمام اینها ثبت بوده است بر این علامتها و نشان، اسمش مشخص است علامت. غرض احوال پرچمهای مختلفه بودند و همه اینها اهل نبرد بودند. شاید بعد از میان برنامه اشاره کنم شدت قدرت بعضی از اینها را و میدانستن باید چه کنن، کجا برگردن، تعلیم دیده بودن. اینها را سید الشهدا در کربلا به هم ریخته است، به هم ریخته است، قلب الیمین علی الشمال، چپ و راست لشکر کفر را سید الشهدا به هم ریخته است. ببینیم میان برنامه گردیده ام با عشق دیده زائر رنگای بریده، جانم ز غم بر لب رسیده، فریاد فریاد زینم بی مرنا فریاد فریاد زینم بی صلوات الله علیک یا مولا یا زین العباد. خداوند علی علا به حق امام سجاد تمام مرضا از شیعیان و محبین امیر المؤمنین روحی الله الفدا را از سائل باس عافیت بپوشاند، خاصه کسانی که التماس دعا گفتن به رفقای در مجموعه انشاءالله. خب عرض کجاست در مبارزات حضرت سید الشهدا روحی الله الفدا، شجاعت الحسینیه، قلب میکرد به معنای جابجا کردن، قلبل یمین علی الیسار و تمام لشکر را به هم ریخته است سید الشهدا تنها، و دوباره برمیگشت حضرتش به همان نقطه ای که انتخاب کرده بود در میدان نزدیک به خیمه ها. در جلسه گذشته عرض کردم شاید جهتی را عرض کنم، جهات مختلفه داشته است این حرکت سید الشهدا صلوات الله علیه، من جمله این که کسی دیگر در خیمه ها نبود که پاسبان اهل خیام باشد، کسی نبود، خود حضرتش بر میگشتند که مراقب خیمه ها نیز باشند. غریب است حسین، کسی دیگری نبود. از جهتی دشمن به شدت غدار است، غدار به معنای صاحب نیرنگ، به صراحت ترجمه کنم نامرد، نامرد. دشمنی چنین که کردند، حمله کردند به خیمه ها و میرسیم قبل از اینکه سید الشهدا را به شهادت برسانند به خیمه های حضرت ارباب حمله کردند، میرسیم برمیگشتند به همان مرکزی که بودند و آنجا فریاد میزد حضرتش لا حول ولا قوه الا بالله. این عبارت راجع به کلماتی که حضرت سید الشهدا روحی الله الفدا در کربلا
فرموده است چه آیاتی که تلاوت کردند و چه کلمات و آیاتی که بعد از شهادتشان از مظهر اسم اعظم الهی یعنی رأس مطهر حضرتش شنیده شده است. مطالب مفصل است، محل دقت است. بارها گفته ایم ما بر کلمات حضرات آل الله باید دقت ویژه داشت. اگر کسی میخواهد ره به جایی ببرد، تعالی رتبه پیدا کند، تعالی معرفت پیدا کند، شاه کلیدش توجه به کلمات حضرات آل الله و مطالبی که در زیارات و ادعیه معصور آمده است. آنجا اگر تحقیق و دقت داشته باشد قطعاً فتح می شود برایش مراتبی. خب، لا حول ولا قوة الا بالله، این عبارت را می فرمود و می دانید در این ذکر چه حقیقتی نهفته است. آن تجلی که مردمان در کربلای سید الشهدا می دیدن اقتضای این ذکر را می کند. سربسته گفتم برای اهل معرفت و اهل دقت، آن چیزی که می دیدن از مظهریت ابی عبدالله روحی له الفدا اقتضا می کند که حضرتش حوقله یعنی لا حول ولا قوة الا بالله را بگویند و حضرتش می فرمودن. به همین ذکر هم سید الشهدا روحی له الفدا حیات می بخشید با گفتنش. دقت چه عرض میکنه العلی العظیم. اینجا مرحوم محدث ثانی شیخ عباس قمی علی الله درجات اشعاری را آورده است مناسب موضوع و مبحثش، اشعاری عربی در شجاعت سید الشهدا روحی له الفدا و آنچه که به ذوق شاعری عرب زبان با آن عظمتی که عظمت به معنای کلمه در لغت عرب هست و اشعار عرب. و بیت آخرش یک نکته ای عرض کنم که نگذشته باشیم، چند بیت است، بالغ بر 9 بیت است. بیت آخرش یک عبارت است که تحذیر امروز ما باشد. بارها گفته این، بار دیگر میگویم لا تقص لا تقص بأسه به بأس سوا، مقایسه نکن قدرت قوت حضرت را با غیر از او، مقایسه نکن هیچ چیزی را از حضرات آل الله صلوات الله علیه مجمعین با غیرشان مقایسه نکن. بارها گفته ایم، شما هم گفته اید، دیده ایم در فضاهای مجازی موفق به انتشار هستید، نهی از منکر می کنید ولی باز گوشه و کنار میشنویم مطالب را. مقایسه میکنن و اول من قاس ابلیس، ابلیس اولین کسی بود که مقایسه کرد. قرار از احوال خدا ما را نجات بدهد از اموری که این گونه رخ میدهد در آخر زمان. لا تقاس، اصلا قیاس نکن. یزید فلید، یزید لعنت الله علی، این عبارت را گفته است. ها اولا قوم کبیر هم لا یقاس، بزرگان ایشان مایه مقایسه نیست، اصلا همترازی نیست برای او که بخواهی مقایسه کنی. یا امام نشناختی که راحت مقایسه میکنی، یا نمیدانم چه عرض کنم. غرض احوال در این ابیات رشادت، شجاعت و میدانداری ابی عبدالله روحی له الفدا را بیان میکند مرحوم شیخ عباس قمی صاحب مفاتیح الجنان و کتابی که در خدمت آن هستیم نفس المحموم. در شجاعت حضرت ابی عبدالله میگوید مقایسه نکن و فضل حضرتش را بیش از تمام آنچه که در فضل به نظر بیاید بیان میکنند. عرض کردم قبل از میان برنامه، چون از اینجا به بعد باز وارد مطالب دیگری میشویم، عرض کردم بعضی را میگویم. در مقتل حضرت قمر بنی هاشم صلوات الله علیه، در مقتل حضرت ابوالحسن علی اکبر صلوات الله علیه، حضرت قاسم اشاراتی کردیم، باز هم تذکارن، چون مطالب باید آمیخته شود با هم و انشاءالله ماندگار باشد. و آن این که بعضی از علامتها را عرض کردیم، ده همان گونه که امروزه در میادین نبرد علامت هایی هست، نشان هایی هست،
در همه فرهنگ‌ها موجود است، سابق از این هم چنین بوده است و آداب خودشان را داشتند. همین گونه که الان از سبک لباس شخص در میدان نبرد یا علامت‌هایی که دارد مشخص می‌شود رتبه او، توانایی او و اموری که به او محول شده است. یعنی حتی از رنگ پوشش بعضی مشخص می‌شود که این شخص چه کاره است در میدان جنگ یا در پادگان یا اموری که معمول است. در قدیم زمان هم چنین بود است. نگاه ما به تعزیه ها عادت کرده است، الحمدلله رب العالمین، و بعضی از نمایش ها و غفلت از این امور شده است. در قدیم علامت ها مثل این پرها، مثل این اموری که بعضی از آنها را میبینید، سنگ آسیاب مختصر، کوچک، نه آنچه که در آسیاب های بادی بزرگ، سنگ‌های تراشیده بودند، بر خود می‌گذاشتند و هر سنگی معادل برابری با هزار نفر بود. یعنی این شخصی که این گونه خود بر سرش می‌گذاشت و سنگی بر آن می‌گذاشت، بعضی حتی دو سنگ آسیاب عرض می‌کنم تراشیده و علامتی بود، نشان می‌داد که این شخص با 2000 نفر مثلا برابری می‌کند، مانند مارد ابن سدیر. مارد که حضرت قمر بنی هاشم او را به درک واصل کردند، ماجرای بسیار زیبایی که در کربلا بوده است، وقت ما را در را بود. غرض احوال سید الشهدا و رشادت های حضرتش باز هم خواهیم عرض کرد. به عدد کشته ها و نقل عدد کشته ها به دست سید الشهدا میرسیم، کسانی که حضرتش به درک واصل کرده است. الی جهنم و بئس المصیر و عجل فی فرج مولانا صاحب عصر و زمان. باز هم از باب این که حضرات اهل بیت فرموده اند که ما عرض کنیم مرو شیعتنا به زیارت الحسین، امر کنید شیعان ما را به زیارت، همت کنید اربعین کربلا باشید، انشاءالله قسمت و روزی همه شما می شود. عرض تعزیت خدمت سلطان سریر ارتضا آقا ابوالحسن رضا صلوات خط کنید. یا علی مدد، خدا نگهد. رزيت كربلا وصوت العقيلة تجول بخاطري ودمعي ياسيلة حراير كربلا حزن الفواطم تدور I'm okay.